شما سیکولاریسم چگونه تعریف میکنه؟ این را ترجمه کردن به مفهوم لغوی دین. یک جامعه را چگونه میتونیم یک جامعه سیکولار بگوییم؟ ولی اون دین اسلام را تطبیق نکرد بر مردم خودش. خدا زندگی فردی حتی نفی شوه و بالاخره سیکولاریسم می انجامه به بیدینی. جامعه غربی با گرفتن سکولاریسم به سوی یک سلسله فضائح و رسوایی‌های اخلاقی رفته است. سکولار هستند ولی میگوین ما مسلمان هستیم. سکولاریسم اتاتورک را غربی ها قبول کردند، یعنی انسان یا خارج در دین هست یا داخل در دین هست. فی الفور با کسی که بگم سکولار هستم حکم به تکفیر میکنن، چنین چیزی نیست. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به گفتمان چراغ لاله خوش آمدین. سیکولاریسم یکی از گفتمان‌های رایج در جهان و در افغانستان است. گرچه در جهان سیکولاریسم به چالش کشیده میشه، خصوصا در خاستگاهش که در غرب از به چالش کشیده میشه، ولی طوری که مروج است روشن فکرای ما همیشه افکار پسانتر میگیرن، ولی در افغانستان روشن فکرایش دنبال چیزی هستند که در خاستگاهش به چالش کشیده شده روان است. ما تعریف که از سیکولاریسم داریم این است که تنها جدای دین از سیاست است، در حالی که سیکولاریسم هم زندگی اجتماعی و هم زندگی فردی، حتی ادبیات، علم و تمام بخش‌های زندگی ما را تحت تاثیر قرار میده. به خاطر بحث بیشتر در مورد موضوع سیکولاریسم و تاثیرات سیکولاریسم در دنیا و در زندگی اجتماعی، در زندگی فردی خود، ما محترم استاد محمد دروازی را با خود داریم. اونا را شما بیشتر از من میشناسین، در یک چهره رسانه‌ای هستند و افکار از اونا تقریبا برای کسایی که اهل فکر است معلوم دار است. در رسانه ها، در نوشته ها، در رساله ها اونا همیشه ظاهر شدن، ولی قبل از اینکه ما بیشتر اونا را معرفی کنم میخوایم که خودشان کمی خود معرفی کنن. استاد محترم خوش آمدین. سلام بر شما. امید است که خدا یک بسیار کوتاه بر بیننده های ما معرفی کنن، گرچه ما یک معرفی کوتاهی که از شخصیت شما داشتم او را ارائه کردم، ولی خودتان میتونن خدا معرفی کنن، بعد از اون میریم با پرسش های خود. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. زاهد صاحب محترم و سایر دستندرکاران شما لطف کردین و مهربانی کردین که موضوعی از موضوعاتی را که شما حائز اهمیت میبینین و شاید هم حائز اهمیت باشد با من فقیر که بضاعت ما مزجات است، چنانچه که در قرآن هم هست که این فجئنا ببضاعت مزجات یعنی ناقص، بازم در میان گذاشتن. و ابتدا را باز معرفی، ولی ما نام ما محمد الله هست، محمد الله صخره و دروازی. و در این زمان عرض بکنم که بنده متولد ولایت تخار افغانستان و از یک خانواده مدرسه‌ای، یعنی قبلگاه ما عالم بودن و مدرس بودن، مولوی بودن و مدت در پاکستان در مدارس پاکستان حیث درس دینی و فنون خواندم و بعد ما به مصر رفتم و تحصیلات خود را در مصر تا مرحله دکترا ادامه دادم و مدت 1000 سال 2010 و بعد من در اروپا هستم و فعلا در یک مرکز اسلامی افغانی ها در شهر منشن سمت یگان تدریس و خطابت و این چیزها را به عهده دارم. همین فعلا وضعیت من همین هست از نظر زندگی. تشکر بسیار زیاد استاد محترم. استاد محترم، با عنوان اولین پرسش، وقتی که تعریف از سیکولاریسم ارائه میشه معمولا مردم مورا بسیار ساده سازی میکنن و میگن که جدایی دین از سیاست است و دیگه کار به زندگی مردم نداره، در حالی که سیکولاریسم تنها جدایی دین از سیاست نیست و متفکرین از این بخش اونا هم ایره تنها با جدایی دین از سیاست محصور نمیپندارن. مثلا چارلز تیلر که یک کتاب بسیار بزرگ در مورد سیکولاریسم به نام A Secular Age نوشته کرده، او میگه که سیکولاریسم
یک نوع دین است بدون ادبیات دینی، و یا یکی از فیلسوفای بزرگ جهان اسلام که نقیب العطاس است، اونا سیکولاریسم یک جهان بینی میپندارن که با دین اصلا آشتی پذیر نیست. به نظر شما سیکولاریسم آیا امی تعریف ساده است یا شما سیکولاریسم چگونه تعریف میکنه؟ اینکه سیکولاریسم یعنی دنیاگرایی به اصطلاح امو ترجمه اصلش که فرد متصف با آن سیکولاریست گفته شود، این با دین بر اساس تعریف لغوی میتونه جور بیاید، چون دین از دینونت گرفته شده است و مفهوم گردن نهادن و پذیرش را افاده میکنه. و در قرآن عظیم شان است ما کان لیأخذ اخاه فی دین الملکی، یعنی ترجمه کردن بعضی گفتن در سوره یوسف که در دین شاه چنین نبود که برادران یوسف را به جای یوسف بگیره. بعضی ترجمه کردن گفتن که ما کان لیأخذ اخاه فی دین الملک، یعنی فی قانون الملک، یعنی برادرانش را درست نبود که در دین شاه بگیرن گروگان به جای اصلی نفر، یعنی در قانون و مقررات شاه. پس بنان این را ترجمه کردن به مفهوم لغوی دین. اما اگر ما بیایم به مفهوم اصطلاحی دین بگیریم که ارتباط داره به حیات دیگر و به یک سلسله امور غیبی، نمیتونیم بگوییم که سیکولاریسم یک دین هست با اون مفهوم، چون سیکولاریسم در تعریف اولی که از خود ارائه میکنه و در نزد مفکرین اوائل خودش در نتیجه مخاصمت با دین گاهی و در نتیجه اصلاح بعضی امور دین تا گاهی با وجود آمده است. و اینجاست که شاید اون دکتر نقیب عطاس یا مفکر مالزی نقیب عطاس همین مفهوم را مراد گرفته باشد که سکولاریسم با مفهوم اصطلاحی ادیان که به غیبیات باور دارند و یا غیبیات یک بخش اساسی اون را تشکیل می‌دهد و قوانین دنیویشان هم در ادیان تا حد مرتبط و منبنی هست بر همین غیبیات، سکولاریسم به این سازگاری ندارد. بنابراین از اینجا یک خیلی مهمی هم هست، یک مسئله که سکولاریسم را چگونه تعریف میکنه انسان. همون قسمی که یک دانشمند انگلستانی ویلیام گالی میگوید که مفهوم سکولاریسم یک مفهوم متنازع علیه هست، یعنی بالای تعریفی از او چندان اتفاق نظری نیست. چی معنی یعنی اتفاق نظر نیست؟ به خاطر اینکه سکولاریسم در جامعه غربی نظر به یک سلسله تحولات حبس و بست پیدا کرده. گاهی اوقات حتی سکولاریسم چنانچه که پیشتر هم اشاره کردیم در چهره اصلاح دینی هم آمده، اصلاح دینی مسیحیت یعنی. بنابراین این مسئله هست و همچنین جانب مقابل مثلا دینگرایان هم تا هنوز چنین ادعای نکردن که ما از جانب دنیایی منفصل هستیم به شکل کامل و دست کشیدیم تا اینکه اونها در تقابل با سکولاریسم قرار بگیرن. نه، همچی چیزی نبوده. بنابراین یک مفهوم سکولاریسم یک مفهومی تقریبا متنازع علیه می شود. ایناری از این جهت هست که هر کس سکولاریسم را از کدام با تعریف میکنه. شاید تعریف یک عیسوی از سکولاریسم فرق بکنه، تعریف یک مسلمان هم از سکولاریسم شاید فرق بکنه و بلکه حتما فرق میکنه. ما در موضوع دین وقتی که یک انسان متصف به دین هست و او نمیتواند که تعریف یک چیز را به شکل که مقتنی به او باشه خارج از همون محدوده و چوکات فکری و اعتقادی که قرار داره اون را تعریف بکنه و بگوید که چنین هست. به طور مثال یا میگویند که یا یک چیز یا خارج در شی هست یا داخل در شی هست، یعنی انسان یا خارج در دین هست یا داخل در دین هست. بنابراین وقتی که اگر بگویم خارج از دین هستم
بنابراین اونجا تو یک تعریف از سکولاریسم به طور مثال ارائه بکنی که و به او قناعت داشته باشی، بنابراین اینجا تو داخل در دین نشدی. اگر تو داخل در دین هستی، بنابراین یک تعریف ارائه میکنی که سازگاری داشته باشه با همو برداشت تو از دین. لحاظا اینجاست که ما در تعریف سکولاریسم مجبور بشویم که از آدرس دین تعریف بکنیم، از آدرس یک دین اسلامی. یعنی اینجا هم تمام ادیان آنقدر مطرح شاید نبوده باشه که دین اسلام مطرح است و این یک بحث عمیقی هم هست که آیا دین اسلام در تناسب با دین بودایی، دین یهودی، دین نصرانی چقدر میتونه مراوده داشته باشه با سکولاریسم، نظر به خاصیتی که هر دین داره. لحاظا خلاصه بکنیم که سکولاریسم در سطح برداشت و فهم ما یک فهمی بسیط و ساده هست، شاید کسان دیگری عمیق‌تر به این مسئله نگریسته باشند. عبارت از سکولاریسم از یک نظریه‌ای که بر خط مستقیم دین قرار ندارد در بابت احکام شرعی، در عبارت از یک نظریه‌ای هست که بر خط مستقیم دین از بابت تنفیذ احکام شرعی قرار ندارد و هر کدام در اینمی کلمه تعریفی که ما ارائه کردم هر کدام از این یک دلالتی دارد. یعنی به این معنا که با یک تعریف جامع و مانع باشه، یعنی جامع افراد خود باشه و مانع از دخول غیر باشه. بنابراین وقتی که ما میگیم که سکولاریسم عبارت از یک نظریه هست، به خاطر این میگویم که سکولاریسم همیشه یک نیروی مسیطر و متسلط نبوده، بلکه در بعضی جاها به شکل نظریه ارائه شده و به شکل یک فکر و مفکوره ارائه شده. و وقتی میگیم این نظریه‌ای که بر خط مستقیم دین، چی معنا؟ خط مستقیم دین، ما در دین مستقیم اهدینا الصراط المستقیم. اینال یک تعداد نفرای هم هستن که گاهی اوقات سکولار هستن ولی میگوین ما مسلمان هستیم و برخلاف یک سلسله نظریاتی که یک زمان بعضی مفکرین مسلمان و حتی فعلا هم مخصوصا بسیار شدیدا سنتگرایان مسلمان فی الفور با کسی که بگم از سکولار هستم حکم به تکفیر میکنن، چنین چیزی نیست، بلکه میتونه که بعد از تقصی و بعد از جستجو و سراغ میتونی یک حکم دینی را در قبال یک سکولار فیصله بکنی. اما میتونی بگویی که میتونه به خاطر که در یک حالت ضرورتی باشه، میتونه برداشت از او برداشت سکولاریستی جزئی و سکولاریسم جزئی باشه و امثال از این نمونه های دیگری. اما در مجموع همین بر خط مستقیم دین قرار ندارد. همین نظریه سکولاری در چی؟ در بابت تنفیذ احکام شرع. به این معنا که اگر ما بیایم بگیم که سکولاریسم عبارت از یک چیزی است که با مفهوم سیاست در اسلام سازگاری نداره، جور نمیآید، به خاطر که مفهوم سیاست یک مفهوم مستحدث هست در اسلام. درست است ما یک کلیاتی در رابطه با مسائل سیاسی در اسلام داریم، ولی مفهوم دولت، قوانین، تعاملات، معاملات بین المللی، حقوق بانک، بانکداری، مسائل شهروندی، پاسپورت، ویزا، مسائل کلش چیزای مستحدثی هستند که از مفاهیم عمیق سیاسی و حقوقی امروز هستند و این ما در کتاب‌های فقه اسلامی نمیتوانیم به شکل مفصل و یا حتی به شکل شبه مفصل ببینیم. لذا ما نمیتوانیم بگیم که سکولاریسم عبارت از یک نظریه غیر مستقیم است که در تضاد با دولت اسلامی قرار داره یا در تضاد با سیاست اسلامی قرار داره، زیرا هر کدام از این مفردات دولت و سیاست در اسلام یک چیز مستحدث هستند که بناهن قابل قبض و بسط هستند. پس یگانه چیزی که ما میتونه بگیم سکولاریسم عبارت از یک نظریه انحرافی یا یک نظریه است که در خارج از خط مستقیم دین اسلام در بابت تنفیذ احکام شرع قرار داره. زیرا اینمی تنفیذ احکام شرع در مابین تمام جموع مسلمان ها مورد اتفاق است که یک سلسله قطعیاتی در دین هست که به نام حرام نامیده می شوند و اینمی باید در یک جامعه حاکم باشه
وقتی که یک جامعه، چی این جامعه فردی و چی جامعه اگر به شکل دسته جمعی حکومت بکنه. فرض مثال یک نفر به شکل تنهایی خودش مثلا ملزم هست که حلال و حرام را رعایت بکنه، و وقتی که این یک تعداد اشخاص جمع میشوند یک دولتی را تشکیل میتن یا یک جریان یا یک حزب را تشکیل میتن، اینها هم مکلف هستند که به احکام شرعی ملتزم و پایبند باشند. بنان اینمی موضوع تنفیذ احکام شرعی هست که میتونه که بین تمام جریانهای مسلمان یک مورد اتفاق باشه. چون در غیر از این که اگر ما مفهوم دولت بگوییم و سیاست اسلامی، این یک دروازه را باز میکنه برای بعضی احزاب و جریانها که بگویند که ما باید به قدرت برسیم، ما مسلمان هستیم به قدرت برسیم، زیرا ما جهتی سازنده دولت ما هستیم، یا از طریق دموکراسی، از طریق غلبه و قهر یا زور یا هر شکلی خودشان را ذمه دار بشمارند. چون تعریف دولت و سیاست یک تعریف عام هست. برن هر جریان میتونه خودش را بگه من حریف سکولاریسم هستم، یگانه کسی که میتونه که در تقابل بکنه من هستم، برن خود دروازه را برای خود باز بگه. اما وقتی ما احکام شرعی بگیم، همون قضایای کلیات میآیند و موضوعات جزئیاتش بعد قابل داد و ستود میشه. این یک برداشت ما از مسئله این تعریف هست. البته در این بابت شاید ممکن موضوعات زیادی هست، جدای دین، سیاست و مسائل مختلفی که رواج پیدا کرده، یک تعریف شاید رایج بوده باشه. چون ما حقیقتا نمیبینیم که سکولاریسم در بعضی جاها از دین جدا باشه، چنانچه که ما در اسرائیل میبینیم و در بعضی کشورهای غربی هم میبینیم. استاد محترم، ما بعضی اوقات میشنویم که میگه فلانی انسان سیکولار است یا فلانی جامعه یک جامعه سیکولار است. برای دولت خب بسیار ساده است گفتن از اینکه دولت سیکولار است یا نه، چون میبینیم که قوانین خدا نظر به دین میسازه یا نظر به مؤلفه های سیکولار میسازه. چگونه میتونیم یک انسان بگوییم که این سیکولار است؟ چون یک مسلمان میتونیم چون مسجد میره یک نوع کالای خاص میپوشه یا ریش میمانه، یهودی ها همچنان بعض شاخصه های داره که ما حتی میبینیم که فلان یهود است. غیر از فکر چگونه میتونیم بگیم که فلان انسان یا چی معیارهای وجود داره که فلان انسان سیکولار است؟ و همچنان برای یک اجتماع، یک جامعه را چگونه میتونیم یک جامعه سیکولار بگیم؟ خوب، طبعا در رابطه با موضوع فرد، یک فرد را چه قسم میتونه انسان سکولار بگه و خودی او فرد است که بیان میکنه. یک فرد اگر بیاید تمام اعمال غیر شرعی را انجام بده ولی باز هم نگویه که من سکولار هستم، سکولار گفته نمی شود. ولی اگر بیاید تمام اعمال شرعی را انجام بده ولی بگه من یک انسان سکولار هستم، سکولار گفته می شود. نظر به اعتراف به همین شکل، چون ما در موارد فقه هم داریم که اگر یک نفر انسان مسلمان در حالی که مسلمان هست، یعنی اعمال دینی را انجام میده، ولی بگه که من یهودی هستم، من نصرانی هستم، این حرفش اگر کدام سیاق دیگری نداشته باشه که بر سبیل غضب نگفته باشه، بر سبیل تمسخر نگفته باشه، اون گپش به همو ردت حساب میشوه. اینالی در سکولاریسم خود فرد تعریف میکنه. اما منتها یک نقطه هست که آیا ما میتونیم سکولار گفتن یک فرد را قیاس بکنیم با نصرانی گفتن خود و با یهودی گفتن خود؟ ما فکر میکنم نه. چرا؟ به خاطر از اینکه تعریف یک یهودی و نصرانی و یا یک کافر تعریف واضحی هست. یعنی میگوید من ایمان ندارم به این مسائل شما، یا به خدا و رسول ایمان ندارم، یا به خدا ایمان دارم ولی به رسول شما ایمان ندارم، مثال از این حرفایی که است. اما در یک سکولار مکلف است برای بیان کردن از این بسیار بیان بکنه. چون ما سکولارای زیادی میبینیم که میگن ما به خدا ایمان داریم، به رسول ایمان داریم، به قرآن ایمان داریم. حتی اون مفکر سکولاریست مصری معروف به نام دکتر فرج فوده، اون میگفت که ما باید حتی فرزندانمان را بخشی از قرآن را بیاموزانیم، قرآن را باید حفظ بکنن. خب اینا در یک چوکاتی هویتی مسئله را حرف بزن. اما میگفتن که ضرورت جامعه است و جامعه سیاسی نمیتواند که بدون ازی باشه. پس برن فرد بگو ما یک فرد سکولار هستم، او متوقف است به تعریف خودش
و به نظر خودش و که او چه قسم این معتقد به است، چون بالاخره کلمه است و این در حدیث شریف هم است که حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها حرفی زد، پیغمبر خدا گفت که حرفی گفتید که اگر این را بالای آب میماندیم یعنی قبول نمیشد، یعنی سخت بود، دشوار بود، کوها و آبهایی را نمیبرداشتن. به همین معنا بعد گفت آیا ما با زبانمان مؤاخذه میشیم؟ پیغمبر خدا گفت که وهل یکب الناس علی النار الا بحصاد السنتهم، بحصاد السنتهم، که یک عبارتی است که آیا مردم ها در آتش افکنده میشوند مگر به سبب درو کردن زبان هایشان. پس بران یک نفر خودش است که این حرف را اما ما از قیافه و از قواره و از یک سلسله نظریات عام اصلاحی یا اینکه یک مقارنات که انجام میده یک نفر ما بیایم او را بگم تو سکولار هستی، حرفی غلطی هست، بلکه ما گناهی از او را گرفتیم. انی اريد ان تبوء باسمی و اسمک فتكون من اصحاب النار و ذلك جزاء الظالمین. این مرد که در این حالت گناه از او را گرفته، به خاطر که او را متهم کرده به یک چیزی که شاید او به او مقتنی نیست، بلکه اون از یک اصلاحی، از یک نظر اصلاحی شاید حرف بزنه، از یک مسائل مختلف فیهی حرف بزنه، از یک فقه اولویات شاید حرف بزنه، از یک ضرورت ها حرف بزنه، از یک وضع رقتبار و فلاکتبار را که در جامعه مسلمان خود میبینه از او شاید شاکی بوده باشه. بنابراین به این قیافه ها و به این مسائل خود نمیشه و کسی را حکم بکنی که این سکولار هست، به خاطر که این قیافه ها در طول تاریخ اسلام از اشخاص تا اشخاص فرق کرده و از حالت تا حالت فرق کرده. پس بنابراین این میتونه خلاف عرف و رسم و رواج منطقه‌ای بگویی، نه اینکه اون راست سکولار بگویی. اما آمدیم در جامعه، ما فکر میکنم یک جامعه زمانی که دارای یک مفکوره باشن یا یک مفکوره کلان در یک جامعه حاکم باشه، اون میتونه که در قانون خودش را جا بزنه. بالاخره نهادی سیاسی اون جامعه افکار امون اتباع خودش را حمل میکنه. اگر مردم اکثرا دیندار باشن دیندار خواهد بود، اگر مردم سکولار باشن سکولار خواهد بود نهاد سیاسی. اما گاه اوقات موارد خاصی هم شاید اتفاق بیفته که مردم یک بینش خاصی دیگری داشته باشن ولی جهت حاکمه یک بینش خاصی دیگری داشته باشه که این در دنیای امروزی بسیار محدود و کم هست و مواردی محدودی داره. و حتی ما در تاریخ اسلام هم شما ببینید زمانی که میگوین نجاشی مسلمان شد در زمان پیغمبر خدا، پادشاه حبشه که پیغمبر خدا از او ستایش کرده بود، حتی پیش از مسلمان شدنش او را به عنوان یک شاه عادل توصیف کرده بود، در حالی که یک شاه عیسوی بود و مسلمان‌ها اونجا هجرت کردن، رفتن هجرت اول به حبشه. ولی بعدها زمانی که میگوین نجاشی مسلمان شد مردمش کمی نگرانی کردن حول و حوشش، ولی اون دین اسلام را تطبیق نکرد بر مردم خودش. یعنی همچون نقل نشده که گفته باشه که شما ما پادشاه هستم، من مسلمان شدم، شما اتباع ما هستین، همه مسلمان شوین. شاید نمیتونست همچون کاری را. بنابراین یک نوعی از نظریه به اصطلاح واقع‌گرایی را در مد نظر گرفت. این موارد محدودی بوده. فعلا هم مثلا ما یک نمونه داریم در کشور تنزانی که سکولار است. مثلا در کشور تنزانی فعلا رئیسش یک خانمی است به نام ماما سامیه، یعنی مادر سامیه، مسلمان است و این زن حجاب هم میگیره، زن محجبه است، ولی دولت اکثریت عیسوی هستند و اون در اونجا اصلا قوانین اکثریت حکم میکنه دیگر، ولی خود اون زن مسلمانی هست. حالتهای محدودی پیدا میشود ولی مکلف هستند که به قانون اکثریت حکم بکنن، نه اینکه مردم قوانین خود را بگذارن و به او بیاین در مقابل از او. مثلا فرض مثال در افغانستان زمان کمونیست‌ها اینا آمدن، یکی از اشکالاتشان بود که مفکر اقلیت خودشان را بالای اکثریت می‌خواستن تطبیق بکنن. این موجب خشونت و موجب حوادث شد که می‌فهمیم. دقیق. استاد محترم چارلز تیلر، بازم به کتابش میایم، در کتاب سیکولاریسم در 3 مرحله تعریف میکنه. او میگه اول سیکولاریسم در سیاست خدا را نفی میکنه، کم کم ای گسترش پیدا میکنه و سرایت میکنه به قوانین در ساختن قوانین خدا نفی میشه، کم کم در زندگی عامه خدا نفی میشه و بالاخره وقت میشه که یک فرد باعث عضو از جامعه
خدا را در زندگی خود اصلا نمیبینه، در معاملات روزمره خود خدا را و نقش خدا را نمیبینه، تا ای که بالاخره سبب میشه که خدا زندگی فردی حتی نفی شوه و بالاخره سیکولاریسم می انجامه به بیدینی. شما با حیث کسی که در اروپا زندگی میکنه و در اونجا سالها، قرنها، دهها سیکولاریسم حاکم بوده، آیا این نوع یک برداشت شما میپذیرین؟ یعنی سیکولاریسم و ترویج سیکولاریسم وقتی که نهادی نشوه میتونه حتی به بیدینی بیانجامه؟ بله، عرض بکنم که ناقدین سیکولاریسم در داخل خود دنیای غرب و دنیای سکولار غرب وجود داره. ما کتاب چارلز تایلور را نخواندم، ولی افکاری از این، چون سالهای 60 این استاد اکادمیک است و کتابش با عنوان مقتطفات اینجا اونجا نشر شده، و البته ناگفته نمانه که فکر و نظر انتقادی بالای سکولاریسم و یا مسائل را مطرح کردن بدون ارائه بدیل وجود دارد در مابین غربی ها. حتی کارل پوپل هم اونم بعضی مفکرین اروپایی اینا میگن که ما وضع موجود را به عنوان یک بهترین گزینه میبینیم، اما راه جستجوی گزینه های بهتر بند نیست. ما یک قصه بکنم که وقتی اول که ما از مدارس از پاکستان رفتم به مصر، همون روزها یک مناظره معروفی بین مرحوم شیخ محمد غزالی و دکتر عماره و با بعضی از اشخاص دیگری صورت گرفت، با دکتر فرج فوده و دکتر فاطمه زکریا که در وقت اینا فعلا تقریبا جیل متوسطی سکولاریسم در دنیای عرب شمرده میشوند. و این مناظره مشهور شد و در کسیت آمد. بعدها شیخ قرضاوی مرحوم هم در این رابطه یک سلسله چیزهای نوشت، کتابی الاسلام و العلمانیه وجه لوجه. ما که اول آمدم، بعضی دوستا رفته بودن در این مناظره، آمدن گفتن که امروز با علمانی ها مناظره بود و اینا قصه کردن و ما هم در نمایشگاه رفتم، گفتن مناظره است. ما حتی با وصفی که یک سلسله کتابای مدارسی را ما حتی تا دوره خرد خوانده بودم در پاکستان، اما فکر کردم که مراد از اینا از علمانی ها آلمانی هاست، یعنی حتی آگاهی نداشتم که علمانی چی را میگن و علمانی چی را میگن. بعدها که دکتر یوسف قرضاوی را معرفی کرد، و یا هم آلمانی که آلمان، چون شنیدم یک کشور آلمان است، شاید چند آلمانی آمده. ببینن یعنی بعدا من اولین کتابی که خواندم در این رابطه، بعد مهتم شدم، بعض دوستا بعد گفتن که این مسئله است، این مسئله است، کتاب الاسلام و العلمانیه وجه لوجه از دکتر یوسف قرضاوی خواندم که با کتاب معروفی است و کتابی خود. آمدیم روی این نقد اینها. بعد در ابتدای سوال هم که شما کردین بیان کردم که ما از کدام آدرس نقد میکنیم. این خیلی مهم هست، ورنه مانند چارلز تایلور دهها نویسنده دیگری هستند که اینها گاهی اوقات یا نظریه داروینی خودی غرب را که تدریس میشه و وجود اساسی تعلیم هست نقد کردن، یا هم نظریه مثلا سرمایه‌داری را نقد کردن که کارل مارکس مثلا معروف است به عنوان منتقد نظام سرمایه‌داری و دو کسان دیگری پیدا شدن، و همچنین سکولاریسم را، عدم اخلاق را، زوال اخلاق را، فاشیسم را، چیزهای مختلف را نقد کردن. لذا اون معاییری که چارلز تایلور نقد میکند نیازمند این هست که انسان باید کاملا در مجتمع غربی ذوب شده باشی و از آینه که یک غربی دارای یک هویت مسیحی این را ببینی. من فکر میکنم که به آخر گپی اون مردکه میتونیم برسیم. بله، جامعه غربی با گرفتن سکولاریسم به سوی یک سلسله فضائح و رسوایی های اخلاقی رفته است، اما این به معنی این هم نیست که اینها دستاوردی از سکولاریسم خودشان نداشتن. بله. ما ناچار میشیم که ما تاریخی عیسویت در غرب را
با سکولاریسم ببینیم. یک نکته اساسی و بنیادی است یاد نرود که سکولاریسم در غرب ریشه داره، ریشه در تناسب با شرق. ما هر نسخه شرقی که در شرق از سکولاریسم ارائه می شود او را ما نمیتونیم بگیم عین نسخه غربی سکولاریسم هست. از همین جهت امروز اگر یک کشوری مسلمان در شرق بخواه که سکولار شود و واقعا معاییری را که سکولارها ارائه میکنند برای یک جامعه دموکرات او را تطبیق بکنه و حکومت به دست مردم باشه و باعث ترقی و پیشرفتی همون جامعه اگر بالفرض شود، غربی ها اون را قبول ندارن. شما ببینین که سکولاریسم اتاتورک را غربی ها قبول کردن و از او حمایت کردن تا زمانی که اتاتورک کسی به نام عصمت انونوی را پیدا کرد که روند او را تشدید بخشید. ولی وقتی کسی به عدنان مندریس و دیگه و مردمای دیگری آمدن بعد از زمانی که این اردوگان آمد و نظری غرب از سکولاریسم ترکیه فرق کرد، یعنی دیگر اینجا دیدن که این در خطر در مقابل ما قرار داره. دران غربی ها به خاطر مسائل خودشان، به خاطر حاکمیت بینشی هویتی خودشان باکی ندارن اینکه حتی یک جریانی دینی و شدیداً دینی رادیکال در یک جامعه اسلامی حکومت کنه تا زمانی که چیزایی از را برداشته شود، یعنی منافعشان برابر. اما ما در داخل جوامع غربی میخواستیم این را بگوییم که ما نمیتونیم فکر و اندیشه پیوند عمیقی غربی ها با فکر و اندیشه ما منتفی بدانیم. سکولاریسم هم از همین پیدا شده. غربی ها وارثی امپراتوری روم هستند. با شما میفهمیم که مفکرینی مانند سقراط، ارسطو، افلاطون، ارسطو و غیره اینها فکر و اندیشه تولید کردند. کافی است مثلا فرض مثال کتاب جمهوریت از افلاطون وقتی که در دسترس از ترجمه شده است دیده شود و کتاب سیاست از ارسطو مثلا دیده شود. این دو گپای کلانی هستند. خب اینها آمدن، یک بخشان مستقیم، یک بخشان هم از طریق ترجمه ها و یک بخش هم از طریق ترجمه هایی که مسلمان ها کردن بعضی مسائل دیگرشان را. اینها را گرفتن و بناهن زمانی که کلیسا آمد و عیسویت آمد اینها با یک شکلی برخورد کردن با موضوع کلیسا که تابعداری فرهنگ خودشان در او گنجانیدن تا اینکه این کلیسا رشد کرد و تسلط یافت. اما جنگ‌های صلیبی به وقوع پیوست. بعد این مرحله قسطنطین و اینها آمدن با شرق دیدن. شرق که دیدن در شرق چیزهای دیگری یافتن، چیزهای مختلفی یافتن، حتی از نظر تکنولوژی اون زمان اینها خودشان را در مقایسه با شرق کم دیدن و پایان دیدن. اینجا بود که اینها پس رفتن دوباره به اصلاح خودشان پرداختن، اصلاح بینش عیسوی. اما این اصلاح را مبتنی با یک سلسله افکاری امون دوران رومان کردن. از همین خاطر اینها هویتشان امروز هم امی است. در سکولاریسمشان هم امون موضوعات انتخابات، موضوعات دیگه و چیزا است. ولی در شرق متاسفانه ما همچین چیزی نداشتیم و یک مرحله محدودی که این به اصطلاح موضوع انتخاب و موضوع مردم سالاری مطرح شد که بعد از وفات پیغمبر خدا زمان انتخاب حضرت ابوبکر صدیق بود و این را مردم ها ترک کردن. یعنی یک مرحله محدودی ما داریم که همچه مثلا زمان حضرت ابوبکر توسط مردم سالاری به وجود آمد، ولی اگر از تاریخ اسلامی حرف بزنیم و بعدا حضرت عمر آمد که اون به تنصیب بود ولی منتها رضایت مردم در او بود و بعدا حضرت عمر شورا یک مکانیزم برای شورا جور کرد و آمد و حضرت عثمان به همین طریق انتخاب شد از طریق شورا. زمان حضرت علی هم آمد برای اکثریت، ولی بعد از خلافت راشده با آمدن امیر معاویه بن ابی سفیان مثلا سرش خط بطلان کشیده شد رفت. دیگر جهان اسلام از اون وقت تا یعنی اوایل قرن 20 دیگر سلطه مانند سلطه عیسویت بود، به این معنی که شاه هست و حاکم و شاه هست و کشیش یا هم عالمی به اصطلاح روحانی. این مسائل را با یک نحوی اینها مثلا به طور مقاسمه پیش میبرن. اینالی ما نمیتونیم بیایم بگوییم که
عین مشکلات ما در شرق عین مشکلات مثلا غربی ها بوده، اما به این نتیجه میرسیم که شکوه‌های زیادی در جوامع غربی از این مسائل هست. آیا سکولاریسم اگر برای از اینا یک سلسله هویت تمدنی اگر هست، در بعضی جاها اینها را از دین منفصل نساخته و نحوی حضور دین را به عنوان هویتی حفظ کردن، چنانچه که ما میبینیم امروز مثلا اینها یک نوع دشمنی با مسلمان ها دارن. این بنا به این معنی است که اینها جدا نشدن از موضوع هویت دینی، اما انحرافاتی هم بسیار شدیداً وجود دارن، چنانچه که هم دین عیسویت را هم در بسیار از احکام چنان تغییر دادن. مفاسد زیادی وجود داره، ولی هر کدام این مفاسدی که ما میگویم مفاسد، اینها بحث قابلیت بحث را دارند. شما ببینید یک نقطه اساسی ما همیشه بخوام بگم این بسیار دقیق هست. در جوامع اسلامی اولین اعتراضی که صورت میگیره بالای حکومت‌های سکولار در غرب موضوع جنس هست. یعنی میگن که اینها یک جوامع هستند که در این انفلات اخلاقی کامل وجود داره و در اینجا جنسی نامشروع به حد زیادی است. اما این درست، اما امین معترض فکر نمیکنه که خودی همچو جامعه‌ای که او در اون زاده شده او چقدر انحراف جنسی داره و اون چقدر فقر جنسی داره و او چقدر فلاکت جنسی داره و حتی مردهای پیر میشوند ولی قادر بر ازدواج نیستن. قطعا عمرشان ده همین مسائل تیر می شود، در خفایای زندگیشان چقدر با مشکلات با فقر جنسی روبرو هستند. پس این فلاکت جنسی نیست. وقتی که اعتراض میکنی بالای این بخشی از سکولاریسم، مقایسه بکن، وضع خودت را با این مقایسه بکن. اینجاست که ما نمیشه که تنها هم تو عام حرف بزنیم. پس این غربی ها هم وقتی این حرف را میزنن میگن همین قسم حرف است. شما باور بکنید در بعضی این شهرهای از اینها حتی همین فواحش جنسی از اینها هم زیر یک سلسله قیودات است در قسمت‌های بیرونی. به هر صورت مقصودم این است که باید این چیزها وقتی نقد میشوند بدیلی درستی اسلامی از اینکه قابلیت تطبیق در یک جامعه را داشته باشه این ارائه شود. حالا وقتی که ما بیایم بدیل جنسی یا اخلاقی مشروع را حرف بزنیم، یک مسلمان اگه والا در اسلام همچی چیزی نیست، آسان است. پیغمبر خدا گفته که خیر المهور ایسرها، بهترین مهرها آسانی است و فلان است بسیار. اما بیای بگو از نظر عملی تو آیا این را تانسته عملی بسازی؟ آیا امکان عملیش ای هست؟ آیا تانسته این را؟ خب بسیار فرد در یک پالیسی عام در یک جامعه را تانسته نتانسته. پس علتش چی است؟ علتش این است که این علاج فقرهای جنسی و علاج این مسائل تنها با گفتن نمیشود، بلکه با یک سلسله ارائه بدیل ها میشود تو از طریق دولت این مسائل میشه. خلاصه که حرفم این است که باید مقایسه ها در این موضوعات صورت بگیره. ایناری این غربی ها هم یک سلسله انحرافاتی در این مسائل دارن، ولی اون از آدرس عیسویت زیادتر است. ببینید اون اشکال شدیدی که ما در بابت دینی با سکولاریسم داریم شاید یک عیسوی اون قدر نداشته باشه. مثلا من مسلمان هستم، 5 وقت نماز میخوانم، این جزء دینیم است، این رکنیم است، الصلاة و عماد الدین، این ستون دینه. خب این را باید انجام بدم در 5 وقت مثلا 12 ساعت از در یک شب و روز وقت تایم کاری بگیری مثلا. خب این تصادم میکنه با یک حکومتی علمانی، یک حکومت علمانی، یک حکومت سکولاری که از خود قوانین خود را داشته باشه. بنابراین زندگی دینی من انسان مسلمان را به چالش میکشانه، اما یک مسیحی را چندان به چالش نمیکشانه، به خاطر که مسیحی از این هفته به او هفته یک روز یک شنبه میره در کلیسا اگر بروه و اون روز را هم اونها چی کردن؟ رخصتی کردن. حتی این مسئله حالا چنان گلوبالیزیشن یا همین جهانی شدن این چنان حاکم شده است که امروز شما ببینید که روز جمعه در بسیاری ممالک مسلمان رخصتی حساب نمیشوند. حتی در این پاکستان روز جمعه تا جایی که ما فکر میکنم اشتباه نکرده باشم روز جمعه شان روز رسمیات هست، به خاطر میگن که ما با بانک ها ارتباط داریم، اما روز شنبه و روز یک شنبه رخصتی عمومی است. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه اینها یعنی سیستم کاریشان را با عیسویت، با مفاهیم عیسوی وفق دادن، اما ما مسلمان ها نمیتونیم این را وفق بدیم و در عین زمان خودمون بدیل نداریم. به خاطر از اینکه روز جمعه را تو بند بکنی از معاملات بانکی، مثال بعضی کسایی که میگن روز شنبه هم بند و روز یک شنبه هم بند و روز جمعه هم بند، بالاخره ما خلاص ما 3 روز
چیزای ما بند میشه. پس بران ارائه بدیل به کار هست و بران خصوصیت های هر دین هم مطرح هست. از همین جهت من در ابتدای بحثم گفتم که یعنی ما وقتی که سکولاریسم رو تعریف میکنیم اما ناچاریم از آدرس اسلام تعریف بکنیم. ما نمیتونیم بیم از آدرس عیسویت هم تعریف کنیم. عیسویت میگم من چندان اشکالی با اون مسئله سکولاریسم ندارم. اما یهودی ها مثلا یهودی ها دارن، یهودی ها بسیار متشددتر هستند نسبت به مسلمان ها در احکام دینیشان، ولی در بعضی مسائل اونها بعضی چیزا را کنار گذاشتن، بعضی چیزا را گرفتن و خودشان را وفق دادن. این حالی برای ما مسلمان ها است که ما باید در این مسائل بسنجیم که چقدر میتونیم. درست. سوال بعدی ما استاد محترم ایست که فرض کنیم یک جامعه سکولار است و تمام قوانینش نظر به ضروریاتی که خود بشر فکر میکنه همین ضرورت است قوانین میسازه. مثلا دوزی را میگه چون اجتماعی را خوب نمیبینه یا نقص با اجتماع با افراد داره دوزی بند است، در حالی که در دین دوزی بر علاوه از که نقص اجتماعی داره یا ضرر اجتماعی داره ای است که جزای اخرویم داره. در یک جامعه سکولار یک کسی چرا کار غیر قانونی نکنه در حالی که وقتی که پلیس نیست یا وقتی که امو ارگان تحکیم قانون وجود نداره چرا او بی قانونی نکنه؟ ما مثلا دوزی به خاطر نمی کنم که دو دنیا جزایش میبینیم. وقتی که قانون تنها از تراوشات ذهن انسان برای ما چرا به خود پایبند به او احساس کنم؟ این بسیار یک سوال مهمی است. ببینین این تا جایی که من دیدم انسان غربی در موضوعات اخلاقی میگه ما بالای خود مسیطری ندارم، مسلطی ندارم، یعنی گویا نفی اله بر نحوی در ذهن ازی است. بران میگه ما چی خودم را مقید بسازم، غریزه های داخلی خودم را که مثلا جنس باشه، شراب نوشیدن باشه، مثلا مسائل دیگه چیزایی باشه، این را ما چرا منع بکنم بالای خود و در حالی که کدام جهت مانی وجود ندارد میگوید. بران اون این مثلا و در عین زمان جهت مانی وجود نداره و در عین زمان شریعتش هم شریعت متساهل هست، نه عیسویت. بله. مثلا فرض مثال خود نوشیدن شراب در شریعت عیسوی اشکالی نداره به همین حدی که هست، حتی بخشی از روزه هایشان هم همین مسئله شراب چیزاست و مسائل حال تحریف و چیزی که هست اون بحث جداگانه است که تحریفه. اینالی میایم سری قانون. آیا اینکه همین انسان غربی که در موضوعات اخلاقی بالای خودش کدام رقیبی را نمیبینه و حسیبی را نمیبینه به خاطری که غیبیات را نفی کرده، یعنی به یک منطق عقلانی بر نظر خودش گویا رفته که سکولاریست است، این در بابت مال مردم چنین کار نمیکنه. یعنی مثلا یک غربی که انواع عیاشی و فحاشی را داشته باشه مالت را خیانت نمیکند، مال شخصی را در قرارداد شخصی. یعنی این به نمونه به شکل کامل دیده شده است. اکثریتی مطلقشان چنین هستند. وقتی که مثلا ما براتون بگم یک نمونه، ما از در یک قریه زندگی میکنم، ما از اونجا که میگذرم یک دیقان است، اینا این کشورام بالا هستن، به دیقانایشان هم بالا که ضرورت باشه اونا را تمویل میکنن که از اونها یگان چیزی را میگم و زراعت باشه به هر شکلی که از جنگل و درخت چیزا را بسیار اهمیت میدن. در اونجا اون دیقان 4 مغز داره و شلغم در موسم شلغم اونجا میباره و شیر و تخم. یک روزی من ندیدم که این دیقان در اونجا استاد شده باشه و گفته باشه که شما پول مربوطین، صندوق گذاشتگی است، هر کسی که تیر شد اگر خواست که تخم طبیعی، تخم مرغ طبیعی بگیره و شیر طبیعی که او دار از گاواش بگیره، پول را در همون صندوق مندازی و میگیری. اگر نندازی او نمیفهمه کی انداخت کی ننداخت، اما مردم مندازن این پول را. و چرا این نهادی نشده مراعات کردن حق دیگر در اینها این نهادی نشده در اینها. موضوع احترام عقد و عقود در مابین از اینها هست. ما باید فراموش نکنیم که غربی ها، رومانی ها نظریه عقود و قرارداد را در امپراتوریشان در وقت داشتن و اینها را میراث بردن. بنان قضیه قرارداد در پیش از اینها مطرح است. غربی چنان به قضیه قرارداد متعهد است که حتی اگر مرده باشی، یک مثال معروف است، یک انسان میگه مرده باشه و هیچ کس کوی نداشته باشه و امی غربی بخواه که همون مالی از او را کشته باشه و مالی از او را بگیره، یک قلم را در دستی از او میگه میته و با دستی از او یک امضا را میگیره که اینما مثلا امی مال تو را گرفتم.
به امضای خودت، یعنی موضوع قرارداد هست. ما مسلمان ها هستیم که اولین سوره مائده که وقتی میگه که اوفوا بالعقود و قراردادها وفا کنین، این را ما فراموش کردیم، پشت سر گذاشتیم. قرارداد در پیش از این خاطر بی قانونی در پیش از اینها بسیار کم هست. این زمانی ممکن این قضیه بی قانونی، این غربی ها به بی قانونی روی بیارن که اینها هویتی قانونمند خودشان را از دست بدن، که چنانچه که یک مقدار نگرانی اینها دارن از تعدد فرهنگ‌های دیگر و دچار آشوب جنگ شوند. یک جنگ در داخل اینا بیاید که جامعه از اینا پراگنده شود و دولت بشکنه، هیبت دولت بشکنه. اون وقت ممکن است انسان غربی بگه ولی کسی دیگری بالای ما وجود نداره، دیگه قانونم نیست، دیگه ما چرا بالی کسی را بتون مرا خداوند محاسبه نمیکنه. اما تا هنوز اینها به مراتب شهادتا لله و اخلاصا فی الله که این مردم در تناسب با بسیاری از مسلمان ها در موضوعات عقود مالیشان اینها و قانونمندیشان اینها چیز نمیکنن، خائن نیستن. اینها میگوین که قانون وجود داره. حتی همون یک مقوله معروف است از سقراط را میگن که وقتی بندی کردن گفتن که بگریز از زندان. بعضی شاگردایش گفت که نمیگریزم. گفتن چرا؟ تو را خوب مظلوم هستی، تو را اعدام میکنن. گفت مبادا گریختن ما مخالفت با قانون ولو قانون جائر از سوی یک فیلسوف محسوب شود. بنابراین ما به همچین چیزی دست نمیزنم. اینها این مسئله در پیش آن هست، یعنی این مسئله. اما در بابت اخلاقیات بله اون این هست، در بابت حتی ممکن با محارم با هر چیزی که همجنسگرایی، کل این مفاسد اخلاقی که ما ببینیم این هست، چون اینها سلطه اله را نفی کردن. اینها در حقیقت اما قانون را اینها در جای اله تقریبا اینها شاندن. بران در مسائل قانون تا هنوز اینها به اون مرحله که ما کسی بالای من رقیب نیست، ما حکم نمیکنم، اون چیزی وجود نداره. یعنی امروز حتی امروز شما مثلا یک نمونه دیگر در دنیا مثلا خیلی دولت هست، نه تقریبا چیزی کم 200 دولت هست. این بعضی این دولت‌های کوچکی هستن، هیچ چیزی ندارن. دولت‌ها هستن که بسیار به سادگی حتی میتونه که یک گروه یک دولت دیگر بیا و را اشغال کنه، بگیره، سلطه از اون ختم بکنه. اما نمیکنن. به خاطر از این نمیکنن که به خاطر میگن که یک سلسله مقررات بین المللی هست، نمیکنیم، ضرورتی نیست که ما این کار را بکنیم، چون یک تعهد بین المللی به خاطر حفظ وجود داره. یعنی ما این کار کردن نمیتونیم که چیزا وجود داره. یعنی اصلا سوال ما بعدی همی بود که شما با او قبل پرداختن که در سیکولاریسم از اخلاق که در قانون فربه‌تر میشه، یعنی قانون جای میگیره، ولی شما از وقت بحران گفتن و وقتی که دولت نمیتونه امو هیبت خود حفظ کنه، مثلا وقتی که در امریکا طوفانا شد، برق نبود، سی سی تی وی کامرا فکر میکردن که نیست، مردم در آمدن و سوپرمارکت ها را چور کردن. این چیزا اونجا شده. یعنی امی را کی کرد؟ شما بیاین ببینین امی باعث شده که یک نوع مخالفت نژادی در امریکا رخ بده. شما تمامی حالتهایی را که چور و چپاول صورت میگیره زیاد ببینین، اکثرا کسانی که در امریکا سیلمیه مردمایی هستن که اصول افریقایی داشتن یا هم اصول مکزیکویی امریکای لاتین داشتن، یعنی کسانی بودن که پسان آمدن. اون سفید پوستایی که خودشان را وارث و اصل انگلیس میگن اونا میگن مواردی که مشارکت با این مسائل کم هست. منظور ما از نژادی نیست، منظور ما از یک مسئله اجتماعی است که بعض وقتا وقتی که اخلاق نباشه در جامعه و دولت هیبت خود از دست بده، اون وقت مشکل از او جوامع بیشتر و بیشترتر میشه. و باز ما بین امریکا و بین اروپا باید فرق کنیم. انسان سکولاریسم مادرش اروپا است. بله. در مابین انسان اروپا، مخصوصا اروپای غربی، بسیار این نافذ است در عقلیتشان. اما امریکا اونها با وصفی که یک کمی دینگرایی هم دارن، یعنی اونها ولی اونها پسان آمدن و جامعه مهاجرپذیر و مهاجرین هستند. در اونها میتونه که زود یک انحیار اخلاقی، حتی جنگ‌های مذهبی را از آدرس از اونها، تصریح به جنگ مذهبی را از اونها میتونه بسیار شدیدتر زودتر بشه. شما دینداری را در مقابل سیکولاریسم استفاده کردن، یعنی نوعی است که دینداری یک طرف قضیه است و سیکولاریسم طرف دیگر قضیه. بله، یعنی میخوام بگم که در کل در مجموع اول که یک فرقی هم در موضوع قانون مداری بین انسان
غربی که در اروپا زندگی میکنه و بین اون که در امریکا زندگی میکنه وجود داره. ما امروز میبینیم که رسما تمامی مفاهیم درستی یا هر شکلی که از حقوقی را در جهان را امریکا نقض میکنه، ترامپ نقض میکنه. حتی محاکمی که در هالند است، محکمه جزای بین المللی و سایر از چیزایی که جنایات جنگی و چیزا را مورد چیز قرار میده، اونها را تحریم کردن، نقض کردن، حتی بر قاضیان از ایرا مثلا تحریم وضع کردن. پس امریکا یک کشوری قانونمند هست در یک حدودی، ولی کشوری متعهدی نیست، کشوری استعماری و کشوری هست که از با سکولاریسم آنجایی که چیزش باشه وابسته نیست. یعنی اون مثلا حامی یک اسرائیل هست که اون یک کشور دینی هست کاملا. یعنی حامی اسرائیل اروپا هم تقریبا کشورهای بزرگش حداقل از انگلیس بزرگترین حامیش است. یقینا اینا اصلا، ولی خود اروپایی ها هم با وصف دعوای سکولاریشان از یک هویت دینیشان باز هم اینها جدا نیستن. یعنی اونم جنگ‌های صلیبی در پیش ذهن از اینا هست، خیر برای جوامع اسلامی را اینها نمیخواهند، مردم سالاری را در اونجا نمیخواهند، حتی اینکه اگر معرفیتشان باشه هر چیزی را در اینها عادل در داخل خودشان هستند، اما عادل در مقابل دیگران نیستن. ولی متاسفانه ما مسلمان ها زیاد داریم که نه در مقابل دیگران عادل هستن، نه در داخل در مقابل مردم خودشان. خب بوره میتونیم بخش از انحطاط بگوییم که ما در 100 سال اخیر در او قرار داریم. یقینا کل این چیزا به معنی این است که ما در انحطاط قرار داریم. ما مبانی اسلام را نگرفتیم. اسلام یک دین مدنی هست. دقیق. رسول کریم صلی الله علیه و سلم وقتی که آمدن این مفاهیم را برای مسلمان ها عرض کردن و گفتن که یعنی یک حکومت تیوکرات نیست، یعنی مفاهیم اخلاقی و آسمانی را شما در زمین تطبیق میکنین با مراعات کردن ضروریاتتان در زمین. این معروف هست. از همین خاطر علمای ما تعریف کردن حراست دینی و سیاست دنیا، گفتن موضوع امامت را، و از همین خاطر شروط گذاشتن. شما حتی ببینین که کسی مانند ابن حبیب ماوردی که میآید در قرن اوایل قرن 5 است، در او میآید قرن 4، او چی میگوید؟ اون در کتابش در احکام سلطانیه حتی میگوید که مشکلی نیست که وزیر تنفیذ حتی اهل ذمه باشه، یعنی عیسوی یهودی باشه. شما این بسیار یک گپی کلانی است. در اون زمان یک بزرگ یک فهمی هست از یک جامعه، زمانی که علمای مسلمان اجتهاد میکردن، فهم داشتن، واقعیت ها را در نظر میگرفتن، این چیزها داشتن یعنی. اما ما که امروز میگیم به خاطر انحطاط آمده، بدون شک ما هیچ چیز، ما پس از قرن 6 دیگر به بعد ما تمام فکر و مفکوره ما هم در تنزل بوده و تا اینکه امروز ما میبینیم از همین خاطر بعضی جریان‌های اسلامگرایی که فکر و مفکوره عالی دارن سرکوب میشن شدیداً در هر جای توسط خود غربی ها. اصلا هر جریانی که اسلامگرا باشه و بخواد قدرت بگیره، حتی اگر بعض مشکلات اسلامی هم داشته باشن، از طرف غربی ها یا سرکوب میشه یا نمیخواین که اونا قدرت بگیرن، چون میترسن که حتی اصلاح پذیر هستن، اصلاح شون. ممکن، ولی ببینید یک نقطه فعلا یک نقطه بسیار اساسی مهم مالی راه دولت نظریه قومگرایی در مابین غربی ها زیاد. غربی ها خودشان تجربه قومگرایی داشتن، همیشه کوشش میکنن در مابین مسلمان ها هم نظریه قومگرایی داشتن. هیچ مشکلی ندارن که بینش دینی مسلمان ها با قومگرایی خلط بخورن. تشکر استاد محترم، یک جهان تشکر. بعد سوالای دیگه مونده ولی وقت شما رو زیاد نمیگیریم. با عنوان آخرین پرسش، اگر شما گاهی حاکم شوند در یک کشور اسلامی، شما چی نوع یک نظام را میپسندین؟ سیکولاریسم یا نظام اسلامی؟ ما تعلیق بر محال است، تقریبا محال است حاکم شوم و شوق یک مسئله را هیچ وقت ندارم. ولی ما در هر جامعه ما در طرفداری یک نظامی مبتنی بر اصول اسلامی هستیم. مبتنی بر اصول اسلامی که این معنای خودش را داره. درست. تشکر استاد، بسیار خوش شدیم. و اگر شما بهترین کتاب را که در مورد سیکولاریسم خواندن، بهترین یک کتاب یا 2 کتاب را برای مخاطبین ما معرفی کنن که شاید اونا هم بخواین مطالعه کنن، کدام ها خواهند بود؟
والا این سوالی سختی است، به خاطر که من مطالعه خودی ما وابسته بودم به بسیار چیزا دیگه. مثلا ما نقد بالای سکولاریسم را از کتاب‌هایی که در بر ضد سکولاریسم نوشته شده از اون نفهمیدیم، بلکه من از دیدن و از تاریخ، ما بهترین چیزی که توصیه میکنم با تاریخ خوانده شود، تاریخ اسلام خوانده شود، تاریخ غیر اسلام خوانده شود. اما بازم از اولین کتابی که ذهن من را واز کرد کتاب الاسلام والعلمانیه وجها لوجه یا اسلام و سکولاریسم رو در رو از مرحوم علامه یوسف قرضاوی رحمت الله علیه بوده. تشکر بسیار زیاد استاد. روز خوش داشته باشین. یک جهان تشکر. سلامت باشید. بخیر باشید.